جهنم برای کافر دائمیه، برای شیعه دائمی نیست. خب شیعه داخل در جهنم نمیمونه. شیعیانی که به خاطر کثرت گناه وارد جهنم میشوند بعد از مدتی، حالا اون زیاد باشه یا کم باشه، با شفاعت اهل بیت علیهم السلام از جهنم خارج میشوند. بله، به شرط این که شیعه از دنیا بره، به شرط این که اون شخص با ایمان از دنیا بره و وقت مردن شیطان از او ایمانش را ندزدد. کسانی که زیاد گناه میکنن وقت مردن شیطان جلوی چشم اونها حاضر میشود و میگوید برای من سجده بکن و من تو را از مرگ نجات میدهم و اون شخص سجده میکند، کافر میشد، بعد میمیرد. خب لذا کسی که این چنین نباشه، کسی که از دنیا مؤمن، از دنیا شیعه از دنیا برود، اگر او به خاطر گناهانش وارد جهنم بشود، از جهنم خارج میشود. بله بله. و بله. این در حساب میتونه در که مورد کسای دیگه ای که حالا در مثلا مخالفین که حالا محبت اهل بیت کمی دارن، اما اگر محبت کسی او کسای مخالف دیگر هم باشه دارن. اهل بیت علیهم السلام را، مثلا خدا را قبول داره، پیغمبر صلی الله علیه و سلم را قبول داره، امر امامت را نفهمیده، یعنی کسی براش توضیح نداده و این گفته که چون این مسئله را من متوجه نشدم، من این را به خدا واگذار میکنم، ما که متوجه نشدیم. اما نسبت به اهل بیت علیهم السلام دشمنی ندارد و نسبت به دشمنان اهل بیت علیهم السلام دوستی ندارد و بقیه اعمالش، نماز روزه اینا را میخواند، در حدیث داریم که خداوند متعال اینها را بهشت میبرد. بله. بله بله. تشکر، زنده باشین. زنده باشی برادر من. و سوال بعدی که داشتم اما یک و کسی اگر فهمید که اهل بیت علیهم السلام حق قبول نکرد، دیگر او در آخرت کافر محشور میشه. خب این برای کسانیه که نفهمیدن.